بخش پنجم کتاب تکه هایی از یک کل منسجم، نوشته پونه مقیمی. وقتی میخواهیم همه چیز در کنترل ما باشد. توماس: تو این 4 سال هر بار که رقص تو رو دیدم انگار داری زور میزنی که تمام حرکات رو کامل و درست انجام بدی، اما تا حالا هیچ وقت ندیدم که خودت را رها کنی. این همه انضباط برای چی؟ نینا: من فقط میخوام بی عیب و کامل باشم. توماس: کمالی نیست که همش خودت رو کنترل کنی. یه وقتهایی لازمه که خودت رو رها کنی، خودت رو غافلگیر کن تا بتونی بقیه رو غافلگیر کنی. قوی سیاه، سال تولید 2010. در بسیاری از رفتارها، چارچوبها و قانونهایی که برای خود میگذاریم، ترس از لذت بردن و رها شدن وجود دارد. ظرف‌هایی که باید چیدمان خاصی داشته باشند، لباس‌هایی که باید به نحو خاصی در کمد گذاشته شوند، تمیزکاری‌هایی که به شدت فرساینده و خسته کننده و باید تکرار شوند. این قوانین سفت و سخت برای کم شدن اضطراب درونی انتخاب شده‌اند. در فیلم بلک سوان صحبت از دختری رقصنده و پرتلاش است که می‌خواهد همه چیز را بی‌نقص انجام دهد و این بی‌نقص بودن بسیار مضطربش می‌کند و هر بار قوانین رقصش سخت‌تر و سخت‌تر می‌شود. فکر این که بی‌نقص و عالی باشیم فکری شکنجه‌گر است، چون بی‌نقص بودنی وجود ندارد، عالی بودنی در کار نیست. گاهی از این که می‌شود چقدر راحت و بدون دردسر لذت برد مضطرب می‌شویم و ذهن قوانین را ایجاد می کند. قوانین لذت را خطکشی می کند، لذت کنترل می شود و ما خیالمان راحت می شود که همه چیز تحت کنترل است و اضطراب موقتا خاموش می شود، در صورتی که هیچ چیز تحت کنترل نیست. لذت ها، آرامش و آسودگی در کنار غم، اندوه و خشم جزئی از جریان زندگی هستند و کنترل ما تأثیری در حضور و غیاب آنها ندارد. شاید وقتش رسیده است که کنترل ها را کنار بگذارید و به این جریان بپیوندید. وقتی خشم زیاد ما آدمها را از ما دور می کند. خشم زیاد و نداشتن مهارت در ابراز درست خشم ما را آرام آرام به سمت تنهایی و انزوا سوق می دهد. اگر زیاد پرخاشگری می کنیم و سریع واکنش نشان می دهیم، سریع تخریب را شروع می کنیم و ناپخته خشم خود را خالی می کنیم، یعنی بسیار ترسیده ایم. بیرون ریختن خشم به شکل تکانشی یا تکانشگری، ایمپالسیویتی و گاهی پرخاشگرانه، نشانه ای از یک ترس درونی است که درک نشده و نادیده گرفته شده است. پس از تحمل فرد خارج می شود و فقط می خواهد از شر آن خلاص شود. اگر از منظر شخصی به دنیا نگاه کنیم که مدام می ترسد طرد شود، متوجه خواهیم شد چرا میل به تمام کردن و تخریب داریم، چون می خواهیم درد سریع تمام شود و نتیجه مشخص شود. مانند کودکی که منتظر است کتک بخورد و سریع قبل از آن که کتک بخورد خودش حمله می کند و فرار می کند. دنیا از دید افرادی که زیاد پرخاشگری می‌کنند دنیای ناامنی است. این افراد همیشه آماده هستند که از خود دفاع کنند و یا منتظر هستند که نشانه‌ای ببینند و حمله کنند. اگر بتوانیم دنیا را از دریچه نگاه آنها ببینیم، ترس و غم را حس خواهیم کرد. ترس از اینکه قرار است از جایی که نمی‌دانند کجاست تنبیه شوند. برای همین همیشه برانگیختند و غمگین از اینکه قرار است طرد شوند و واقعیت دردناک این است که رفتار ناپخته این افراد هم دقیقاً آنها را تنها می‌کند و هم دیگران را تحریک می‌کند که آنها را سرزنش کنند. بدانیم و درک کنیم که دنیا برای افراد پرخاشگر محلی ناامن است. این افراد برای آرامتر شدن به کمک احتیاج دارند. اگر ما کمی در مقابل آنها صبورتر باشیم و شبیه به خودشان واکنش نشان ندهیم، شاید بیقراریشان در رابطه ها کمتر شود.
و شاید ترسشان واقعی تر شود و نه توهمی برای هر لحظه طرد شدن. آدم هایی که بسیار ما را عصبانی می کنند دقیقا ما را تحریک می کنند که یا آنها را طرد کنیم و یا تنبیهشان کنیم و بعد خود آنها در سرزنشی عمیق گیر می کنند و ممکن است در سنین بالا آدم هایی تنها و منزوی شوند. اگر بتوانیم صبورتر باشیم و آغوشی امن باشیم، گاهی از دیدن بخش دیگری از شخصیتشان متعجب خواهیم شد، بخشی مهربان و آرام که بسیار حمایت کننده است. گاهی قلبی بزرگ پشت آن چهره خشمگین پنهان است. گاهی اگر رابطه امنیت بخش باشد، شخص خودش به سمت درمان حرکت می کند و کمک می گیرد. برای ابراز درست خشم یادگیری مهارت‌هایی لازم است و شخص می‌تواند با کمک درمانگر و یا شرکت در کلاس‌های مهار خشم به خودش کمک کند. و البته گاهی ممکن است تجویز دارو هم به روند درمان کمک کند. وقتی به جای تمرکز بر رابطه خود برای رابطه پدر و مادر خود تلاش می‌کنید، روزی که منتظر بهتر شدن رابطه پدر و مادر خود نباشید، روزی که تلاش برای نجات دادن پدر و مادر خود را تمام کنید، روزی که متوجه شوید این مسئولیت شما نیست که آنها را از رابطه‌های آسیب زننده و ناراحت کننده محافظت کنید، روزی که متوجه شوید شما پدر و مادر خود نیستید، آن روز بازگشت شما به خودتان و به زندگی خودتان است. آن روز قطعاً روز سخت و دردناکی برای شما خواهد بود، چون سالها با آرزوی بهتر شدن اوضاع تلاش کردید و می‌کردید و تصمیم به تلاش نکردن تصمیم به دردناکی است، اما همون روز نجات شما خواهد بود. آن روز که تصمیم بگیرید خودتان را نجات دهید، نه آدم‌های اطرافتان را، روز بزرگی است. روزی که تصمیم بگیرید خودتان را ببینید و برای نیازهای اصلی زندگیتان مانند برقراری رابطه‌های صمیمانه سالم و داشتن سرپناهی که متعلق به شماست تلاش کنید، روز متولد شدن دوباره شما خواهد بود. روزی که خودتان را ببینید متوجه می‌شوید چقدر در تمام این سالها به خودتان ظلم کرده اید و چقدر زخمی هستید و احتیاج به استراحت دارید. شبیه به کودکی که خودش زخمی و تنهاست، اما به روی خودش نمی آورد و همچنان جلو می رود و سعی می کند بزرگ باشد، قوی باشد و تغییر دهد. روزی که دست از تلاش برای پدر و مادر خود بردارید، متوجه می شوید چقدر خودتان احتیاج به حمایت و محافظت دارید و همان روز متوجه می شوید کسی جز شما قادر به محافظت از خودتان نیست. حقیقت غمگین کننده است اینکه بخواهیم دست از تلاش برای دیگران برداریم و برای زندگی خود تلاش کنیم، اما شفا دهنده است. ما به شفا احتیاج داریم و به نظر می رسد مسیر شفا یافتن از دل تجربه احساسهای دردناک می گذرد. دست از تلاش برای تغییر برداشتن به معنای طرد کردن و قطع کردن رابطه و بی‌تفاوتی نیست. دست از تلاش برای تغییر برداشتن به معنای طرد کردن و قطع کردن رابطه و بی‌تفاوتی نیست. روزی که تلاش برای دیگران را متوقف کنید، روز پذیرش حقیقت‌هایی است که نمی‌خواهید باورشان کنید. آن روز برمیگردید و درون خودتان را سامان می‌دهید. در رابطه‌های خونی تعارض‌ها با قطع رابطه تمام نمی‌شوند. وقتی فکر می‌کنیم دیگران می‌خواهند ما را طرد کنند، هیچ طرد شدنی در کار نیست. ما در بزرگسالیمان طرد نمی‌شویم، طردی که مساوی با نابودی ما باشد. در قیاس با طرد در کودکی که می‌تواند بقای سالم روانی و جسمانی کودک را به مخاطره بیاندازد، اما می‌توانیم آنقدر آدم‌ها را تحت فشار قرار دهیم که با ما رفتارهای طرد کننده داشته باشند. ما در بزرگسالی طرد نمی‌شویم چون رابطه‌هایمان دیگر شبیه به رابطه‌های کودکیمان نیستند. ممکن است که در کودکی طرد شده باشیم و چون بقای ما به آن رابطه‌ها و آن آدم‌ها بستگی داشته باشد و داشته است، تمام تلاشمان را انجام می‌دادیم که کنار آن آدم‌ها بمانیم و بسیار بیشتر تلاش می‌کردیم که در دنیای آن آدم‌ها جایی پیدا کنیم. زیرا اگر ما را در جایگاه یک کودک می‌دیدند، ما نجات پیدا می‌کردیم. نجات از دنیایی که به نظر خطرناک می‌آمد، نجات از آدم‌های غریبه‌ای که ممکن است آسیب بزنند و نجات از برآورده نشدن نیازهای اولیه مانند غذا، سرپناه و تحصیل. اما وقتی بزرگ می‌شویم، در ما توانایی بقا رشد می‌کند و ما می‌توانیم دنیا و آدم‌ها را تجربه کنیم. حتی طرد شویم.
زخمی شویم و بتوانیم به سلامت از این درد عبور کنیم و دیگر نیازمند حضور خاص آدم‌ها نباشیم. وقتی بزرگتر می‌شویم نجات ما به حضور آدم خاصی وابسته نیست و اگر بخواهیم حقیقت زندگی را ببینیم متوجه خواهیم شد که نه تشویق آدم‌ها خیلی ضروری و مهم است و نه نادیده گرفته شدن از طرف آنها. انگار آدم‌ها شبیه به رابطه‌هایی می‌شوند که ما مدام تجربه می‌کنیم تا رفتارها و توقعات کودکیمان کمرنگ و کمرنگ‌تر شوند و شبیه ترین به خودمان شویم بدون وابستگی و احتیاج به شخص خاصی. ما در بزرگسالی خود رابطه هایی را تجربه خواهیم کرد که شاید شخص مایل به ادامه نباشد، شاید رابطه کار نکند و شاید به هر دلیلی رابطه سرد شود و کم کم تمام شود. این اتفاقها برای روابط می افتد و حالا با سنی که ما داریم می توانیم با این احتمالات ناخوشایند کنار بیاییم و اگر نتوانیم با فراز و فرودهای روابط و آدمها کنار بیاییم شبیه به کودکی بیقرار می شویم که سعی می کند با رفتارهای طرف مقابل را نگاه دارد و هر زمان که تلاش ها برای بقای رابطه کودکانه باشد فرد مقابل کلافه و خشمگین خواهد شد. از این توهم بیرون بیاییم که دیگران ما را طرد می‌کنند. ما فقط در کودکیمان می‌توانستیم طرد شویم، چون طرد شدن نوعی احتیاج به حضور شخص خاص داشتن را نشان می‌دهد و ما در بزرگسالی نیازمند حضوری خاص نیستیم، اما می‌توانیم به نحوی دیگران را تحریک کنیم که ما را از خودشان دور کنند. کنترل کردن، سرزنش کردن مدام، غر زدن و تخریب کردن، تهمت زدن و بدبینی و از همه مخربتر مدام توقع داشتن و یادآوری کردن که تو باید مرا ببینی و توجه کنی از رفتارهایی است که آدم‌ها را تحریک می‌کنند تا از شما را از خودشان دور کنند و این دور کردن طرد کردن نیست، نتیجه رفتار خود شماست. پیش‌نویس: ممکن است از کلمه طرد شدن در بزرگسالی هم استفاده کنیم، اما این به معنای واقعی طرد شدن نیست. وقتی همیشه در پدر و مادرهای واقعیمان به دنبال پدر و مادرهای دلخواهمان هستیم. بسیاری از ما در وجود فردی که نقش پدر و یا مادر ما را به دوش می‌کشد به دنبال پدر و مادر می‌گردیم. والدین ما قبل از اینکه نقش پدر و مادر داشته باشند انسان هستند، فارغ از تمام ویژگی‌هایی که از آنها انتظار داریم. به نظر می‌رسد ما ویژگی‌هایش مشخصی را از پدر و مادرهایمان انتظار داریم، تمام آن بهترین ها را، تمام آنچه در دیگران نیست و این انتظار مثل تمام انتظارهای دیگری که از آدم‌ها داریم میتواند اصلاً برآورده نشود. ما ناامید میشویم از پدر و مادرهایمان چون با آن تصویری که جامعه و فیلم‌ها و عشق‌های افسانه‌ای از آنها نشان میدهند فرق دارند. رابطه‌هایمان با آنها به چالش کشیده میشود و سرخورده میشویم چون نمیتوانیم قبول کنیم آنها قبل از آنکه پدر و مادر ما باشند انسان‌هایی هستند که وارد نقش‌های سخت شدند. توقعات و انتظارهای جامعه از یک پدر و مادر تمام شدنی نیست. همچون همیشه حمایت کننده، همیشه در خدمت فرزندان، همیشه عاشق و صبور بودن نسبت به فرزندان، همیشه ارضا کننده، همیشه یاری دهنده و غیره و غیره و غیره. و این فشارها زمانی برای پدر و مادرها سخت‌تر می‌شود که متوجه می‌شوند فرزندان همیشه آنها را با هم و در کنار یکدیگر می‌خواهند و نمی‌پذیرند که پدر و مادر می‌توانند رابطه را با هم تمام کنند، می‌توانند شریک دیگری انتخاب کنند و می‌توانند مانند تمام انسان‌های دیگر هدف و انگیزه و اشتیاق خود را برای زندگی از دست بدهند. اگر گاهی پدرها و مادرهایمان را از نقش‌هایمان جدا کنیم شاید بتوانی با آنها رابطه‌های بهتری برقرار کنیم. رابطه با آدم‌هایی که شبیه به ما پر از پیچیدگی و ناکاملی هستند. پدر و مادر بودن آدم‌ها را در اجباری فرساینده قرار می‌دهد. این نقش بعد از بزرگتر شدن ما به عنوان فرزندان باید به وسیله خود ما حذف شود. وقتی بزرگ می‌شویم دیگر به آن نقش‌های مقدس همیشه خوب و ارضا کننده احتیاجی نداریم. حالا به رابطه‌های انسانی و واقعی احتیاج داریم. رابطه با آدم‌هایی که می‌توانند جدا از نقش‌هایمان کمی نفس بکشند و نگران ما نباشند و ما هم به آنها اجازه دهیم که بدون احساس گناه زندگی کنند. جستجوی پدر و مادر در درون انسان‌هایی که نقش پدر و مادر ما را به عهده گرفتند برای بسیاری از ما بیفایده است، چون شاید آنها هرگز شبیه آن چیزی که ما از پدر و مادر می‌خواهیم نباشند و حق هم دارند. آنها قبل از تمام این نقش‌ها انسان بودند. جامعه کار را برای پدر و مادرها سخت کرده است، اما اگر ما با آنها جدا از نقش‌هایشان
وارد رابطه شویم، تجربیات جدیدی در رابطه با آنها حس خواهیم کرد. تعارض‌های ما در روابط خانوادگی، یعنی پدر، مادر، خواهر، برادر، تعارض‌های عمیق و پیچیده هستند و ما نمی‌توانیم با قطع رابطه تعارض را حل کنیم و بهتر است بتوانیم راه حلی برای تعامل پیدا کنیم، حتی تعاملی کوتاه، حتی تعاملی اندک. وقتی با بی‌تفاوتی رفتار می‌کنیم. فواد: اگه دستگاه رو ازش جدا کنن میمیره. سمیر: آره. فواد: پس چرا جداش نمی‌کنن؟ سمیر: واسه این که نمیدونن خودش میخواد بمیره یا با این دستگاه زنده بمونه. فواد: میخواد بمیره. سمیر: از کجا میدونی؟ فواد: کسی که خودکشی میکنه یعنی این که نمیخواد زنده باشه. گذشته. اصغر فرهادی. گاهی داستان ما با دنیا و آدم‌های درست شبیه به دیالوگ بالاست، یعنی به نوعی شبیه به یک آدم بی‌تفاوت با زندگی و آدم‌ها رفتار می‌کنیم. بی‌تفاوت بودن بزرگترین انتقام است، اما نه از دیگران و نه حتی از زندگی، بلکه از خودمان. بی‌تفاوت بودن با بهتر بگویم انتخاب این تصمیم که بی‌تفاوت، سرد و منفعل به نظر برسیم شبیه به خودکشی است، البته یک خودکشی ناموفق. واقعیت این است که بسیاری از آدم‌ها واقعاً به قصد مرگ خودکشی نمی‌کنند، یا در مسائلی یا در مثالی که گفته شد واقعاً برای خداحافظی از دنیا بی‌تفاوت نمی‌شوند، بلکه برای گذشتن از دردی موقت سعی می‌کنند هیچ چیز حس نکنند. در واقع آنها بدنشان، لحنشان و رفتارهایشان را به نوعی تغییر می‌دهند، چون فکر می‌کنند اگر این کار را بکنند می‌توانند از دردها رد شوند، غافل از اینکه با بی‌تفاوت بودن یا بی‌تفاوت رفتار کردن حتی شادی‌ها را هم نمی‌توانند حس کنند و آرام آرام حس کردن زندگی تمام می‌شود و آنها همچون کاراکتر فیلم در خوابی بی احساس فرو می‌روند. شاید گاهی بی‌تفاوت رفتار کردن در بعضی مقاطع زندگی به ما کمک کند، اما متاسفانه بی‌تفاوتی رفتاری سمج است. به سختی ما را رها می‌کند. تمام بی‌تفاوتی‌ها از یک زخم یا درد شروع شده است، شبیه به آدم کتک خورده‌ای که دیگر نمی‌خواهد درد کتک را حس کند. بدنش را بی‌حس می‌کند و در آینده حتی نوازش را هم حس نمی‌کند. حتی وزش یک نسیم ملایم و یا شاید حتی صدای پرنده‌ای روی درخت مقابل را هم حس نکند. تا زمانی که بدن شما در اختیار شماست و شما می توانید از آن استفاده کنید، در مقابل آن مسئول هستید. این بدن باید حس کند تا زنده بماند، حال چه حس کردن درد باشد، چه حس کردن هوای اردیبهشتی. اگر مدت هاست حس نمی کنید و نسبت به همه چیز بی تفاوت شده اید، کمی به خودتان و بدنتان نگاه کنید. این بدن بی تفاوت به دنیا نیامده است. احتمالاً روزهای سختی داشته اید و احتمالاً جایی در مسیر زندگیتان فکر کرده اید بی تفاوتی به شما کمک می‌کند. اما اگر روزها و ماه‌های زیادی می‌گذرد و همچنان بی‌تفاوت مانده اید، شک نکنید که بی‌تفاوتی در شما بزرگتر شده است و این خاصیت بی‌تفاوتی است. اول شما را نسبت به درد بی‌تفاوت می‌کند و بعد نسبت به کل زندگی، آدم‌ها و رابطه‌هایمان. بی‌تفاوتی در آدم‌های اطرافمان خشم تولید می‌کند و روزی آنها تلاششان را برای ما قطع خواهند کرد. الگوی بی‌تفاوتی الگوی سمجی است و آرام آرام در تمام زندگیمان ریشه می‌کند و هر روز گسترش می‌یابد، حتی در رابطه‌های صمیمانه‌ای که زمانی دوستشان داشتیم. بی‌تفاوتی ما را از زمان جدا می‌کند و به قعر جایی می‌برد که نمی‌دانیم کجاست و فقط می‌دانیم که هیچ کس نیست و هیچ کس ما را نمی‌فهمد و با لجبازی تمام آنقدر برای ما شواهد و توجیه می آورد که یا باور کنیم هیچ کس واقعا ما را درک نمی کند. بی تفاوتی ما را به یک تنهایی ناسالم خودخواسته می کشاند و همانجا ما را زندانی می کند و مدام در گوشمان زمزمه می کند که اهمیتی ندارد. فرضاً هم کاری انجام دادی، بعدش که چه؟ برای تغییر بی تفاوتی باید اول از همه با بدنمان دوست شویم. بدن ما در هر شرایطی به ما کمک می‌کند که رد شویم و راه حل پیدا کنیم. بدن ما بزرگترین کمک کننده است. اگر مدت هاست که بی تفاوت شده اید، از بدنتان کمک بگیرید و برای این کار باید به درون بدنتان توجه کنید. در طول روز دقایقی را به مشاهده بدنتان اختصاص دهید. خلوتی پیدا کنید و درون بدنتان را حس کنید.
کوچکترین اتفاق درونی را مشاهده کنید: گرمی، سفتی، اضطراب، سردی، گرفتگی در عضلات خود را، یا احساسهایی مثل غم، خشم و دوست داشتن. مثلا حس میکنید که عضلات پشتتان گرفته است، دقت کنید که در کدام منطقه گرفتگی متراکم تر است. حسش کنید. یا مثلا سردرد دارید، دقت کنید که کدام قسمت سر است. یا مثلا کجای سر سنگین شده است. آیا سردرد حرکت میکند یا ثابت است و نبض میزند؟ اضطراب دارید و بیقراری حس میکنید. اجازه دهید این بیقراری کاملا در بدنتان بپیچد. از کجا شروع میشود؟ به کدام سمت میرود؟ بدنتان را در اختیار اضطراب قرار دهید و با او همراه شوید و نگاهش کنید. وقتی بدنمان را حس کنیم، بدن متوجه می شود که به او توجه می کنیم و مبارزه ما با خودمان تمام می شود. توجه کردن به درون بدن و نشانه های ریز بدنی، یعنی ما با بدنمان همراه هستیم و با او شبیه به یک عضو بیگانه رفتار نمی کنیم. در نهایت تمام اتفاقهایی که در درون ما رخ می دهد، حتی افکار ما، در درون ما هستند. پس مهمترین بخش زندگی ما دیدن درونمان است. هرچی بیشتر به درون بدن ما نگاه کنیم، بی‌تفاوتی کمتر می شود. وقتی بدنمان به ما نزدیک می شود، ما به اکنون نزدیک می شویم و بودن در اکنون در هر شرایطی شفابخش است و این شروع حس کردن است. حس کردن‌های کوچکی که بی‌تفاوتی را به آهستگی از بین خواهد برد. وقتی در ایکاش‌ها و حسرت‌ها غرق می شویم، همه ما از بعضی تصمیم‌هایی که در گذشته گرفته ایم پشیمان هستیم. گاهی وقتها رابطه‌هایمان را که مرور می‌کنیم با ایکاش‌های زیادی روبرو می‌شویم. ای کاش رابطه را شروع نمی‌کردم. ای کاش قبل از اینکه از من سوء استفاده کند از رابطه بیرون می‌آمدم. ای کاش می‌فهمیدم چقدر در محبت کردن و همدلی کردن ناتوان است و غیره و غیره و غیره. اما حواسمان نیست که وقتی میگوییم ای کاش، در واقع به نوعی زمانبندی اتفاقها را نادیده گرفته ایم و تجربه هایمان را بی ارزش تصور میکنیم. اگر زمان گذر نمی کرد، ما آنقدر شواهد پیدا نمی کردیم که متوجه شویم رابطه مشکل دارد. اگر زمان گذر نمی کرد، ما متوجه نمی شدیم که توانایی قطع رابطه را داریم و از پایان رابطه درمانده نمی شویم. ما همه به گذر زمان احتیاج داریم تا کم کم آماده شویم و متوجه شویم انتخاب‌هایمان آنطور که می خواستیم پیش نرفته است و آدم‌ها آنگونه که ما توقع داشته ایم رفتار نکردند. زمان می‌خواهیم تا با خودمان به صلح برسیم و تصمیم‌های جدیدی بگیریم. تجربه‌های ما با ارزش هستند. هرچه بیشتر برای آدمی، رابطه‌ای و تصمیمی تلاش کرده باشیم، به زمان بیشتری هم نیاز خواهیم داشت تا بتوانیم تغییر را بپذیریم. اگر برداشت‌های ما از روابط و دنیای اطرافمان واقع بینانه باشد، همه چیز در زمان مناسب خودش اتفاق می‌افتد. وقتی زمان مناسبش فرا برسد، بسیار راحت تر از آنچه تصور می‌کردید شرایط را می‌پذیرید و برای تصمیم دیگری آماده می‌شوید. فقط اطمینان کنید و اعتماد کنید به زمان و اجازه دهید اتفاقها رخ دهند. اتفاقها به شما شواهد می‌دهند و زمان شما را آماده می‌کند که به پایان یک تجربه با ارزش نزدیک شوید. همه تصمیم‌ها و رابطه‌های ما تجربه‌های با ارزشی هستند که با توجه به شواهدی که به دست آوردیم یا آنها را مناسب ارزیابی می‌کنیم و ادامه می‌دهیم و یا به آنها پایان می‌دهیم، به خودمان و زمانی که صرف تجربه‌هایمان کردیم احترام بگذاریم. اینها گذشته ما بودند و بیایید با گفتن جمله ای کاش این همه برایش وقت نمیگذاشتم بی ارزشش نکنیم. به زمانبندی زندگی اعتماد کنید. زندگی شما را آرام آرام آماده می کند که دل بکنید و دوباره دل ببازید، که پایان را بپذیرید و دوباره با شروعی دیگر آشتی کنید. اگر نشانه هایی پیدا کرده اید که رابطه شما آسیبزا، معلق و ناکام کننده است و همچنان نمی توانید از آن خارج شوید، احتمالاً احتیاج به کمک دارید، چون از مدت‌ها قبل زندگی به شما راه را نشان داده است و شما نتوانستید با زندگی و شرایط جدید پیش رویتان همراه شوید. 2.
گاهی صبح‌ها که از خواب بیدار می‌شویم خودمان نیستیم، شخص دیگری از خواب بیدار شده است. شخصی پر از حسرت و پر از گذشته، شخصی پر از آه و درد. گاهی صبح‌ها با طلوع آفتاب و روشن شدن شهر شروع نمی‌شود، بلکه با شخصی قدیمی که در شبی تیره گیر کرده است شروع می‌شود. آن شخص از خواب بیدار می‌شود و روز را نمی‌بیند، آفتاب را حس نمی‌کند و آن روز را در اکنون زندگی نمی‌کند. از زمانی که بیدار می‌شود در سالهای قبل زندگی می‌کند تا آخر شب که دوباره به خواب فرو برود. ما همه با این شخص پر از گذشته و حسرت آشنا هستیم. در همه ما بخشی از گذشته وجود دارد که وقتی بیدار می شود حسرت هم با آن بیدار می شود و به نظر می رسد فرار از حسرت فراری محکوم به شکست است. چه کسی تا به حال حسرتی نداشته و چه کسی تا به حال از این حس غم انگیز فرار کرده است؟ حسرت یا حسرت روزهایی که از دست داده ایم، حسرت تصمیم‌هایی که زخمیمان کرده، حسرت سنی که گذشت و برنگشت، حسرت تمام آن لحظه هایی که تلاش کردیم ولی نه برای خودمان که برای دیگران، حسرت کودکی که نداشتیم و یا جوانی که کسی نبود به ما بگوید کدام مسیر درست است و کدام بن‌بست. حسرت تمام نداشته ها و حسرت تمام آن روزهایی که نادیده گرفته شدیم. حسرت همین است دیگر، می آید و درگیر ما می کند و می رود. اما این تنها کاری نیست که می کند. غمی که از حسرت می آید غم شفابخشی است. اگر بدانیم که قرار است چه چیزی را در ما تغییر دهد، اگر غم عمیق حسرت‌هایمان را حس کنیم، بعضی از رفتارهایمان تغییر می کند. حسرت‌ها غمگین کننده هستند اما مفید نیز هستند، بسیار مفید. اگر این غم را با سرزنش کردن خود به خاطر حسرت‌ها به بار آورده به افسردگی تبدیل نکنیم، حسرت‌هایمان به ما کمک می‌کنند که ادامه مسیر را دوباره برنامه‌ریزی کنیم و به سمت حسرت‌های تکرار شونده حرکت نکنیم. غم حسرت غم شفابخشی میباشد، چون بخشی دیگر را در ما بیدار می‌کند، بخشی که در درون ماست و نمی‌خواهد گذشته را تکرار کند. کسی که با غم حسرت‌های خود کنار نیاید و سعی در فرار داشته باشد گذشته را دوباره تکرار می‌کند و هرگز متوجه نمی‌شود چند روحی را در خودش حبس کرده است. حسرت روزهایی که از دست داده ایم به ما این انگیزه را می‌دهد که دوباره بلند شویم و این بار بهتر تصمیم بگیریم و بهتر انتخاب کنیم. حسرت ما را به گذشته می‌برد که هنوز درس‌هایش را پاس نکرده ایم و این به ما کمک می‌کند که آن درس‌ها را در اکنون زندگیمان پاس کنیم. حسرت می‌آید و می‌رود اما این رفت و آمد بیهوده نیست. وقتی مظلومانه رفتار می‌کنیم هیچگاه نخواهید که در رابطه هایتان مظلوم باشید. هیچ وقت نخواهید در رابطه هایتان مظلوم باشید. هرگاه وارد نقش مظلوم شوید خودتان رابطه تان را آرام آرام به سمت تمام شدن و قربانی شدن سوق خواهید داد. مظلوم بودن یعنی مورد ظلم قرار گرفتن و سکوت کردن. روزی که سکوتمان شروع شود ما خودمان طرف مقابلمان را وارد بازی برده و حاکم خواهیم کرد. ما برده‌ای می‌شویم که مورد ظلم قرار می‌گیریم و او حاکمی می‌شود که حکومت می‌کند. هرگاه در رابطه‌ای کسی حاکم شود ظلم شروع می‌شود. این ارتباط قدرت و توهم است. قدرتی که از ما کم می‌شود و به او داده می‌شود و توهمی که طرف مقابل را در خود غرق می‌کند. ما به او قدرت می دهیم و او را روی صندلی پادشاهی می نشانیم و او کم کم باورش می شود که فردی مورد ستایش و حق به جانب است. او متوجه می شود که از ما مهمتر و با ارزشتر است. حقیقت این است که آدم ها هیچگاه حاکم یا مظلوم و برده به دنیا نیامدند. ما خودمان با رفتارهایمان با آنها نقش می‌دهیم و اگر ما گرایش به مظلوم نمایی و یا برده بودن داشته باشیم خودمان کاری می‌کنیم که آدم‌ها به ما ظلم کنند. گاهی بسیاری از آدم‌ها از اینکه مظلوم باشند و همیشه داستانی داشته باشند که برای دیگران تعریف کنند که چطور مورد ظلم و سوء استفاده قرار گرفتند لذت می‌برند.
چون مردم در آن لحظه به آنها توجه می‌کنند و سعی می‌کنند همدردی کنند و احتمالاً همراه با آنها به طرف مقابل فحش می‌دهند و از دنیا و آدم‌های شاکی می‌شوند که به هیچ کس وفا نکردند. آدم‌هایی که نقش مظلوم را بازی می‌کنند خودشان ظالم‌ترین کاراکتر داستان هستند، چون نه تنها به خودشان آسیب می‌رسانند بلکه به آدم‌هایی که اطرافشان هستند هم آموزش می‌دهند که چطور خودشان را فراموش کنند و مورد شکنجه قرار بگیرند. مظلوم به شکنجه و سرزنش خودش اعتیاد پیدا می کند. به همین علت آدم‌های دیگر را در صندلی پادشاهی قرار می دهد تا آنها هم با قدرتی که به دست آوردن شروع به شکنجهش کنند. یک سیکل عجیب از آسیب و درماندگی. وقتی ما قبول می کنیم که مظلوم هستیم، یعنی قبول کرده ایم که کاری از ما برای تغییر شرایط بر نمی آید. اگر مظلوم شده اید دست نگه دارید. تلاش کنید تا فردی را که خود حاکم کرده اید از صندلیاش بلند شود و کنار شما بایستد. کمکش کنید تا شما را دوباره ببیند و برای داشتن شما و احترام به حق و حقوق شما تلاش کند. کمکش کنید تا دستان شما را بگیرد و به چشمهای خسته شما نگاه کند و از چشمهایتان بخواند که شما احتیاج به یک همراهی صمیمانه و محترمانه دارید، نه یک حاکم. وقتی اجازه فاصله گرفتن نمی دهیم، از زمانی که به دنیا می آییم رشد شروع می شود و اگر با دقت به فرایند رشد نگاه کنیم متوجه می شویم لازمه رشد روبرو شدن با فاصله هاست. رشد دقیقاً از همان زمان که تقسیم سلولی شروع می شود آغاز می شود. ما از همان ابتدای راه با قانون فاصله ها روبرو می شویم. سلول های جنین را تشکیل می دهند یا سلول ها جنین را تشکیل می دهند و از دیواره رحم جدا می شوند. چند ماه بعدتر نوزادی به دنیا می آید که از دنیای قبلیش فاصله می گیرد و حال باید با آغوش مادرش آشنا شود و از درون مادر فاصله بگیرد. زمان می گذرد و ما همچنان فاصله ها را تجربه می کنیم. آرام آرام از آغوش مادر جدا می شویم. کمی بعدتر بین ما و خانواده فاصله می افتد و ما وارد جامعه می شویم. در حال رشد همین است. از دست دادن گذشته و به دست آوردن اکنون، جدا شدن از یک سری موقعیت و افرادی در گذشته و وارد شدن به موقعیت‌های جدیدتر و آشنایی‌های جدیدتر. هر زمان که ما با از دست دادن‌ها و فاصله ها مواجه شویم قطعاً تنهایی را حس خواهیم کرد و هر زمان که بخواهیم از گذشته من هم عبور کنیم این رویارویی اجتناب ناپذیر است. گذر از گذشته یعنی پذیرش این جمله که تمام شده است رهایش کن. اگر اتفاقها، آدمها، تجربه ها و خاطره های خود را رها کنید یعنی باید با اکنون بدون آن آدمها و اتفاقها روبرو شویم و این یعنی تنهایی. رشد دقیقاً همین است. جدا شدن و فاصله گرفتن از لحظه قبل و مهیا شدن برای دل سپردن به لحظه پیش رو و چالش های جدید آن. قانون فاصله ها را جدی بگیرید. گاهی برای اینکه بتوانیم از شرایط سختی عبور کنیم و یا رابطه آسیبزا را پایان دهیم و یا حتی گذشته ما را راحت تر پشت سر بگذاریم باید فاصله ای را تجربه کنیم. با چسبیدن و با وابستگی زیاد و یا حتی با کنترل کردن شرایط و آدم ها نمیتوانیم از تنهایی فرار کنیم. ما به دنیا آمده ایم که رشد کنیم، پس روبرو شدن با تنهایی و به رسمیت شناختن فاصله ها جزئی از مسئولیت های ماست. حالا یا می توانیم خودمان را به خواب بزنیم و همچون کودکی ترسیده و بیچاره که به سینه مادرش چسبیده و می چسبد تا تنها نشود با آدم ها و موقعیت ها بچسبیم و یا می توانیم همچون هزاران نفر دیگر که به بلوغ و تواناییشان را به رسمیت شناختند و وارد دنیا شده اند برویم و زندگی را تجربه کنیم. وقتی از خلوت‌ها فرار می‌کنیم پناه بردن به آدم‌ها می‌تواند گاهی وقتها آرام بخش باشد، می‌تواند گاهی خستگیمان را کم کند، حتی می‌تواند گاهی کمک کند راهمان را دوباره پیدا کنیم، اما فقط گاهی. یکی از حقیقت‌های رابطه این است که ما به ذات نمی‌توانیم پناهگاهی دائمی برای هم باشیم، اما می‌توانیم گاهی حضوری قوی و دل گرم کننده داشته باشیم.
اما می توانیم گاهی حضور قوی و دلگرم کننده داشته باشیم. حقایق در هر شرایطی به ما کمک می کنند که دنیا و آدمها را شبیه‌تر به آنچه واقعا هستند ببینیم. رو در رو شدن با حقایق ما را نمی کشد، اما امیدهای واهی و توهمهایی که در آدمها جستجو می کنیم می تواند آرام آرام ما را به فرسودگی‌های عمیق بکشاند. وقتی با تصویر خیالی یک عاشق دلخسته همیشه در صحنه وارد رابطه میشویم، بالاخره جایی شوکه میشویم از اینکه از ما فاصله میگیرد و گاهی حوصله‌مان را ندارد و گاهی شبیه به همه چیز است غیر از عاشق. اگر وارد رابطه‌ای میشوید یا اگر وارد روابطی میشویم که عاشقی پیدا کنیم تا همیشه از ما محافظت کند، بسیار کودکانه وارد شده ایم. در واقع توقعمان شبیه شوخی است که جدی ما را فرسوده می کند. هیچ آدمی در دنیا نمی تواند بیشتر از خودمان امن باشد و هیچ آدمی نمی تواند بیشتر از خودمان پناهمان شود و حضور داشته باشد. پناهگاه دائمی که همیشه ما را پذیراست خودمان هستیم و برای اینکه متوجه حضور این پناهگاه شویم لازم است گاهی با خودمان خلوت کنیم. حتی در روابط صمیمانه سالم هم احتیاج به خلوت داریم. خستگی‌های روزمره، دلشکستگی‌های گاه و بیگاه به ما کمک می‌کند درونمان را پیدا کنیم و قطعاً با پیدا کردن درون درب پناهگاه به سوی ما باز می شود و زمانهایی که احساس می کنیم به آدمها احتیاج داریم اما شخصی نیست و یا موقعیت‌هایی که آغوش می خواهیم اما آغوشی نیست، آن زمانها بهترین فرصت است برای پیدا کردن درون. از زمانهایی که تنها می شویم و ترس به خلوتمان سرک می کشد فرار نکنیم. ترس را که بپذیریم به آغوش امن درونمان دوباره باز می کردیم. این همان پناهگاهی است که تمام مدت و تا مدتها آرام بخشمان خواهد بود. از خلوت‌هایی که پیش می آیند فرار نکنیم. با آدم‌های درون رابطه‌مان هم اجازه دهیم خلوت‌های خودشان را داشته باشند. ما نمی توانیم از آدم‌ها توقع داشته باشیم همیشه کنارمان باشند و همیشه حمایتگر باشند.